سلام دوستای عزیزم، امیدوارم خوب و خوش باشین. امروز اومدم به یکی از جاهای خیلی خاص تهران، جایی که سخت پسندام عاشق اینجان و واسه تفریح اینجا رو انتخاب میکنم. جایی که بین ساکنین شمال تهران خیلی خیلی معروف شده و سر و صدا کرده و حتی روزای غیر تعطیلم کلی پر جنب و جوش و به نظرم یکی از بهترین جاها برای گذروندن شبای تهرانه. این مرکز خرید مدرن تو محله زعفرانی قرار داره. این مرکز خرید مدرن و زیبا به فودکورت بزرگش هم خیلی معروفه که همیشه شلوغه. و یه چیز عجیب دربارش شنیدم، اونم اینه که برای اجاره مغازه توی این مرکز خرید باید تو نوبت بمونین و درخواست بدین تا واحد خالی شه. خلاصه که کیفیت و برند محصولات اینجا خیلی بالاه و قیمتاش هم به نسبت گرونه. رستوران ایرانی اسپیو رویال، رستوران برسیدی لوتریسیو واقع در طبقه 4 اومدیم، آماده پذیرایی از شما عزیزان باشید. با من همراه باشین که بریم و از این مرکز خرید دیدن کنین. اینجا پالادیوم تهرانه که شاید خیلیاتون بشناسیدش. ممنون میشم که اگه به سبک ویدیو هم علاقه دارین با لایک ها، کامنت ها و سابسکرایب کردن کانالم از من حمایت کنید تا ویدیوهای بهتری براتون آماده کنم.
Very good.